The behavior and the objectives of the regime are not going to change, and therefore the only solution is to change the regime itself. And that's why before 2019, we here will celebrate in Tehran. Thank you very much. همین چندی پیش در همین نزدیکی یکی از دولتمردان آمریکایی در جمع یک مشت اوباش و تروریست گفت امیدوار است یا آرزو داره که جشن کریسمس 2019 را در تهران بگیره. جشن کریسمس 2019 همین چند روز پیش بود. بعضی از دولتمردان آمریکا وانمود میکنن دیوانند. من البته اینو قبول ندارم، اما حقیقتاً احمقهای درجه یکن. We will be instituting the highest level of economic sanction. In the meantime, powerful sanctions will go into full effect. تحریم هم که علیه ملت ایران راه انداختن، خود آمریکایی ها با خوشحالی میگن در تاریخ سابقه نداره. بله، در تاریخ سابقه نداره و انشالله شکستی هم که آمریکایی ها در این قضیه میخورن در تاریخ بی سابقه خواهد بود.